زیبایی در سخن است، نه در چهره. تا شخصی بد را نشناسی، به قدر آدم خوب نمی رسی. اشیا را بعد از شکستن و آدم و حیوان را بعد از مردن به قدرش می رسند. سخن خوب مار را از لانه‌اش بیرون می آورد. به نیکی هر کس به نیکی جواب داده می تواند، اما به بدی تنها مردی حقیقی نیکی می کند. در جوانی علم آموز، در کلانسالی آن را به کار بر. شیر گاو از دهانش وابسته است. خدا که شفا داد، طبیب به پای خودش می آید. در جایی که سخن اعتبار دارد، کار پیش می رود. و انسانی که محبت نداری، دوستی مکن. مصلحت از خدمت برتری دارد. وقت تحفه قیمتناک است. وجدان قانون هاست. خطا کردی، از اصلاحش سر مپیچ.